ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. مهتاب واسم غذا میکشی لطفاً؟ اول واسه آقا مقصود آب ببرم، بعدش براتون غذا میکشم. آقا مقصود؟ آره ایشون اومدن. شما برین، من خودم غذا میکشم. باشه خانم. با شینا هر رابطه‌ای که داشتی، همین که با مقصود عقد کردی همش تموم شده. حالا دیگه اون هووته. میدونی که ذات هوو مثل عقرب میمونه. تا وقتی که بین من و تو هیچ پیوندی وجود نداشت، خب هیچ احساسی هم نبود. اما الان همه چی هست. همه چی. هانی دخترم، شاینا هیچ وقت عروس من نشد. عروس من تویی. من میرم با شاینا حرف میزنم. اون نباید به زندگی تو مقصود دخالت کنه. چرا نمیذاره شما دوتا کنار هم باشی؟ خب مردم حرفای عجیب میزنن، میگن اگه این دوتا ازدواج کردن پس چرا از هم دیگه دورن؟ من خودم با شاینا حرف میزنم. دارم ازت سوال میپرسم، چرا با هم این کارو کردی؟ چرا عشق منو به سخره گرفتی؟ تو که خیلی خوشحال به نظر میای. این لباس، این آرایش، من که بیشتر از مقصود پول دارم ها؟ تو فقط با من بازی کردی. وایسا، تا جواب سوالمو ندادی نمیذارم از اینجا بری هانی. بگو. وقتی که میخواستم حرف بزنم تو حاضر نبودی چیزی بشنوی. حالا دیگه حرفی واسه گفتن ندارم. داری دروغ میگی. قبلا هم دروغ گفته بودی، الان هم داری دروغ میگی. اون چیزی نیست که شما فکر میکنید. شما دچار دکتر مبارک باشه، همسرتون بارداره. خدا رو شکر. بله. تو क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना पाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन मर
जाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे. هانی هنوز بیدار نشده؟ اون که از دیشب پیش مامان خانومه. پیش مامانه؟ مقصود چی؟ آقا مقصودم اونجان. مگه دیشب دیر اومدن؟ نه خیر دیر که نیومدن، ولی از همون دیشب پیش مامان خانوم رفتن. خیلی خوب باشه، تو برو. دیگه بس مادر جون، نمیتونم بخورم، خیلی سیر شدم. خب بیا دخترم بخور. بس دیگه نمیتونم بخورم. آب میوه‌تم باید بنوشی. ببین راشده، باید حواسمون به سوده غذاش باشه. بله. حتی خودم با دستای خودم بهش غذا میدم. در ضمن من به مقصود گفتم که آجیل مورد علاقتم بیاره. وقتی شنید خیلی خوشحال شد. از حالا ببین دیگه چه ها میشه. آره. به من که هیچ وقت غذا نمیدادین. خب عزیزم، تو هم همچین کاری نکردی. چه کاری؟ من دارم مادر بزرگ میشم. چقدر خوشحال بود. آره خوشحالیشم 2 برابر شد. نشنیدی دکتر چی گفت؟ مامان لطفاً تکرارش نکنی. من تکرار میکنم یا تویی که صبح تا شب ماتم گرفتی؟ پسرم، اون داره زندگیشو میکنه ولی تو همینطوری داری قصه میخوری. تو هم باید زندگی کنی. خودت که دیگه همه چی رو با چشمات دیدی. من خوشحال می شدم اگه خودت این مژده رو به من هم می دادی. منم نمیدونستم. دیشب یهویی وسط جشن عروسی ضعف کردم. اون زن دادا شهناز و هارونم اومده بودن. من دقت نکردم. خیلی خوبه. نبایدم دقت کنی. شوهر اینجور کارا رو دوست نداره. حالا دیگه خیلی باید مراقب خودت باشی. من فردا با یه متخصص زایمان حرف میزنم. هیچ کوتاهی نباید بشه. این اولین بارته. میدونی که. من دیگه برم. برو استراحت کن. تو نمیدونی هانی من چقدر خوشحال شدم. تو خوشحالی شاین سعادت. یادت باشه این خوشحالی توه. موفقیت توه. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. میدونی من هیچ وقت فکرشم نمی کردم که یه روزی این جمله انقدر برام جذاب و قشنگ باشه که من دارم بابا میشم. بذار یه حقیقتی رو بهت بگم. از وقتی این جمله رو شنیدم یه جور احساس شیرینی و عجیبی دارم. یه جوری به نظر میرسه. آره. انگار از خوشحالی و هیجان زیاد دارم به دیوونگی و جنون میرسم.
چانتی لج کرده که ببیند جون به لبم کرده. البته یک بار قبلا پدر شدم و من پدرانه دخترم و دوستش دارم، اما باور کن با اون شرایط خاصی که پیش اومد نتونستم خوشحالی وجودشو اونجور که باید حس بکنم. اما این بچه فرق میکنه. الان که دارم تصورش میکنم فکر کن حال و روز من اینه. اونقدر هیجان دارم که وقتی به دنیا بیاد اون موقع نمیدونم باید چی کار کنم. من سرم درد میکنه. میخوام یه چند ساعتی استراحت کنم. آره با خیال راحت استراحت کنه. اگه دوست داری من خودم سر تو ماساژ بدم. نه اصلا بهش نیازی نیست. فقط میخوام بخوابم. آره خوبه. توی این روزا استراحت کردن خیلی خوبه. تو استراحت کن. تو برات سوء تفاهم شده. مامان منظورش این نبود. فرض کن معنی جمله‌شو نفهمیده باشم. یعنی لحنشو هم نمیتونم بفهمم. پس تو چی میخوای؟ من برام از مامانم بپرسم که شما به چاندی چی گفتین و چرا گفتین؟ باشه درسته. من باهاش حرف میزنم که لطفاً دیگه به چاندی چیزی نگید. قلب چاندی من خیلی کوچیکه. و عمه هم راحت میشینه و حرفاتو گوش میده ها؟ به ببین چه خوب شد. عمه تو بهتر از من میشناسی دیگه. واسه آیندمون به دردت میخوره. آینده؟ فکر نکنم عمه همچین تصمیمی داشته باشه. ببین تصمیمو من باید میگرفتم که گرفتم. یعنی میتونی در مقابل عمه وایسی؟ چه نیازی مقابلش وایسم؟ میشینم و حرفمو میزنم. ای بابا تو چرا گریه میکنی؟ تو هیچ حرفی رو جدی نمیگیری. ای بابا مگه اینم حرفه که جدی بگیرم؟ اتفاقی نیفتاده که. قلبم داره میگه اون چیزی که تو میخوای اتفاق نمیفته. آها من چی میخوام؟ جوابش خیلی ساده است. من چاندیو میخوام. واسه امین از بیرون دنبال دختر میگردی؟ مگه تو این خونه دختر نداری؟ مگه من بهتون نگفتم که در این مورد نمیخوام حرف بزنم؟ چرا نمیشه؟ مشکل چیه؟ چرا نمیشه؟ دختره چه عیبی داره؟ هیچ عیبی نداره، فقط از اون خوشم نمیاد. ببین راشده، من مادر تو هستم. خوبه بد تو رو خوب میدونم. به من بگو ببینم موضوع چیه؟ مامان جان شما هم ول کن نیستینا. میدونین که اعجاز از اون خوشش نمیاد. اعجاز؟ فراموش کرده که ما چقدر برای بچهای اون زحمت کشیدی، بزرگشون کردی، اونا رو مثل چشمامون مراقبت کردی. حالا اون واسهشون پدر شده؟ پس واسه یه جبران کردن این لطفا باید نوتون چاندی ببال گردنمون بشه؟ نه خیر خانم، چاندی من ارزون نیست. اون نوه منه، نوه ممتاز. فهمیدی؟ اینو بدون من میتونم پسری که مثل امین باشه هیچی. میتونم 10 تا بهتر از امین رو براش پیدا کنم. باشه مامان، کاملا درست میگین. از همون 10 تا با یکیشون ازدواج چاندی رو بکنین، ولی پسر منو راحت بذارین. بله پسرم. این چه شده؟ ولش کن، اون عقلش از دست داده. راستی تو بگو، هانی چی کار میکنه؟ هانی خسته بود، گرفت خوابید. آره پسرم، آدم توی این وضع خیلی میخوابه.
اون وقت شاینا چی کار میکنه؟ مدیر کارخونه اومده بود اینجا، داره باش حرف میزنه و به یه سری از کاراش رسیدگی میکنه. که اینطور. تو چرا اینقدر آشفتی؟ حالت خوبه؟ آره من خوبم، فقط داشتم به این فکر میکردم که یه وقتی بذارم خودم رو آماده کنم برای مراسم ازدواج چندی. ای وای، این که خیلی خوبه. امین چطور پسریه؟ پسر خوبیه، خیلی پسر خوبیه. آها. خب شما باهاشون حرف میزنی؟ آره من حرف میزنم، نگران نباش، من حرف میزنم. دلم میخواد دخترم همینجا جلوی چشمام باشه. امین که خواهرزاده خودمه، پس حتما میتونه خوشبختش کنه. پسرم خیلی فکر خوبی کردی. انشاءالله. خب دیگه برین استراحت کنین، دیر وقته. شب بخیر مادر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. گوش کن چی میگم. تو باید این روزا بیشتر به خودت برسی، نه فقط برای من و خودت، نه اصلا، حداقل برای این بچه. خودت بهتر میدونی وجود این بچه برای خانواده خیلی مهمه. اما اگه حقیقت رو میخوای بدونی، برای من سلامتی تو از همه چیز مهمتره. واسه من قصه نبافین. من ارزش خودم رو خیلی هم خوب میدونم. ارزش نه، بلکه جایگاه. آخه تو چرا همیشه تا به من میرسی حرفای تلخ و نیشدار میزنی؟ چون زندگیم پر از تلخی شده. زبونم چطوری میتونه شیرین حرف بزنه؟ دیگه نمیدونم چی بگم. این چیه؟ میتونم بپرسم چرا این عکس‌ها هنوز اینجا؟ حداقل اینا رو بزن به دیوار اتاق. خیلی دلم میخواد بچم همه چیش به تو بره، ولی تقدیرش مثل من نباشه. अब तू ही बता दे कैसे जीना है, सिखा दे बेवफा ही बना दे मुझे कोई बदुआ दे, दुआ दे या तू जहर पिला दे पर यूं ना सजा दे। और देख तू आके मानी दुनिया खुदा रे, तुझे छोड़ के मुंह मोड़ के तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. کارخونه خیلی داره سود میکنه. توی این 5-6 ماهه سود زیادی کردیم. خدا رو شکر همه چی داره خوب پیش میره. وقتی شرایط خوب پیش بره همه چی درست میشه، اما وقتی بد باشه کار همیشگی هم درست پیش نمیره. همین جوریه. چه بارون خوبی میباره. من بوی خاک بارون خورده رو خیلی دوست دارم.
منظورت اینه که دلت هوس بیرون رفتن کرده؟ آره؟ هوس نمی کنم، بلکه دستور میدم. پس آقا مقصود بریم بیرون؟ ای بابا دل خوشی داری. آخه توی این سن و سال ما رو چه به رفتن زیر این بارون. دل باید جوان باشه. سن و سال دیگه چیه؟ فکر کنم اینو خودتونم گفته بودیم. خوشم میاد. هیچی رو فراموش نمی کنی. پس یالا بریم. باشه بریم. من مطمئنم که بدون من جایی نمیری. این که صدای هانیه. خدا به خیر کنه. هانی؟ مهتاب چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ نمیدونم چی شد. داشتم از پله ها می اومدم پایین، یهویی پام لیس خورد. خیلی درد ببینم میکنه. کجا؟ نه بهش دست نزنین، خیلی درد میکنه. بذار یه لحظه ببینم. پاشو. یالا پاشو. فکر کنم پیچ خورد. بیا تا اتاق میبرمت. آرومتر. دستتو ول کن. به من تکیه کن. آرومتر. به اون پاد فشار نیار. یواشتر. آفرین. آرومتر. یواش. خیلی درد داره. یواشتر. آفرین. الان میریم خودم پانسمانش میکنم. نگران نباش. آرومتر. ببین من یه مرد هستم و از ذات مرد به خوبی آگاه هستم. تو ذات مرد خیانت وجود داره. واسه همین هیچ وقت به مقصود اعتماد نکن. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. اون دختریه که سایه پدرشون بالای سرشونه نباید از حس شیشمشون استفاده کنن. فقط باید به پدرشون اعتماد کنن. اونا هیچ وقت واسه دخترشون تصمیم اشتباه نمیگیرن. میشه یه چیزی بگم؟ آدم ها هم دوست خوبی هستن. اونا هیچ وقت فریب نمیدن. دخترم چاندی؟ چیه؟ چی شده؟ چرا اینقدر غمگین و ساکتی؟ نه غمگین نیستم. بهم بگو ببینم. از بودن کنار ما خوشحالی دیگه؟ آره خوشحالم. پس چرا من احساس میکنم که کنار ما غمگین و ناراحتی؟ نه همچین چیزی نیست. درسات که خوب پیش میره. ببینم تو چرا پیش این دختره نمیری؟ اسمش چی بود؟ آزرا، اون دختر عمته. یا پیش امین، اون پسر خیلی خوبیه. بله. ببین دخترم، اینجا خونه خودته. دوست دارم اینجا راحت باشی. مثل غریبه ها رفتار نکن. همه چیه این خونه برای توه. مادر بزرگم که اینجا پیشته. دلم میخواد هر مشکلی که برات پیش اومد بیای به خودم بگی. چشم میگم. حتی به نظر من یه وقتایی برو پیش هانیو بهش سر بزن. اون تفلکی هم همه ی روزو تنهاست. ببینم شماها با هم دوستید دیگه، مگه نه؟ آره دوستیم، ولی اون خیلی ساکت و آرومه. که اینطور، اما بازم تو براش وقت بذار. اگه شما دوتا کنار هم باشین منم خیالم
از هر دوتای شما دیگه راحت میشه. آفرین دخترم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیاین مادر. وایسا پسرم، میخواستم بگم تو چه عجله‌ای داری؟ من با راشده حرف میزنم. باشه؟ عجله چیه مادر؟ من که قرار نشد حرف بزنیم. خب بیا بریم حرف بزنیم دیگه. نمیفهمم تو چقدر عجله داری؟ مگه دختر و پسر میخوان فرار کنن؟ محض رضای خدا مادر، در مورد دختر من از این حرفا نزنین. حالا که تصمیمشو گرفتیم بهترین فرصت، خودم باهاش حرف میزنم. اول ازدواج، بعدش هر چقدر خواست میتونه درسشو ادامه بده. بیا باشه. مادر، بیا بریم. خواهش میکنم. ببین اعجاز پسرم، تجربه زندگی همینو نشون میده که وقتی بچه‌ها بزرگ میشن باید زودتر اونها رو بفرستیم سر زندگیشون رو سر و سامون بگیرن. بچه‌های تو پیش خودمون بزرگ شدن، با سوادشون کردیم و تحصیل کرده شدن، خوب و بد و بهشون یاد دادیم. الانم بچه‌های فهمیده این. یادت میاد که همیشه تو خارج از کشور بودی، عید به عید میومدی سر میزدی، ما خوب و بد و بهشون یاد دادیم. الان اینقدر حق ندارم که در مورد ازدواجشون تصمیم بگیرم؟ مامان شما حق دارین. اگه به جز چاندی اسم یکی دیگر رو می آوردین شاید منم قبول می کردم، ولی چاندی... من چرا باید به جز چاندی اسم دیگه رو ببرم؟ برای من عزیزتر از چاندی هیچ کس نیست. مامان وقتی من مخالفت کردم باز چرا تکرارش میکنین؟ مخالفت کردی؟ راجع به حرفایی که بهت زدم به مامان چیزی نگفتی؟ چی گفتی؟ تو ساکت باش، به هم بگو. مخالفت کردی، اما دلیل مخالفت چیه؟ بگو بدونم. دختر این خونه خودمونه، از خانواده خودمونه. در ضمن بچه ها هم دیگرم دوست دارن. مامان ما یه خانواده ایم، دختر و پسرم از هم دیگه خوششون میاد. تا اینجاش درست، اما شما میدونید مادر کافیه چاندی... دیگه، بس اجاز تمومش کن. خواهش میکنم. اون دختر منه. ببینین داداش، دختر شماست، اما اینکه مامانش کیه رو همه دنیا میدونن. راشده، تو که برادرزاده خوندی و بغلش کردی. آره درست میگین، اما این به این معنا نیست که اونو تاج سرم بکنم. مردم چی میگن؟ توی همه دنیا فقط همین دختره رو واسه پسرم پیدا کردم؟ راشده، اگه تو بخوای اینجوری حرف بزنی پس من از مردم غریبه چه توقعی دارم؟ مامان التماست میکنم بذار نسبتمون تا همینجا بمونه. همین. تو تصمیممون رو شنیدی؟ حالا پاشو. معذرت میخوام مقصود. ای وای خدا. باورم نمیشه مادر. خواهر خودم در مورد دخترم این حرفا رو بزنه. همه چی رو فراموش کرده دختری احمق. یه روز پشیمون میشه، میبینی. من هیچ جا نمیرم، همینجا خوبم. جای دیگه ای نه، تو اتاق خودم میبرمت عزیزم. مامان شاینا نمیخوام برم. باید بری. ببین من که نمیتونم اینجوری تنهات بذارم. نه من که تنها نیستم، مهتاب اینجا هست، خدمتکارای جدید هستن، آقا مقصودم که... آقا مقصود چی؟ جملتو کامل کن. چیز خاصی نیست، فقط همینجا تو اتاقم خوبم، جایی نمیخوام برم. ببین عزیزم، اگه حرف تنهاییت بود من انقدر اصرار نمی کردم، ولی الان با تو یه موجود کوچولوی دیگه هم هست، واسه همین.
در ضمن تو قبلا اینقدر لج نمی کردی یا من این فکر رو کنم که یه ذره هم جدایی از شوهر رو نمیتونی تحمل کنی ها؟ ای بابا، منظورم اصلا این نبود دخترم. تو به استراحت کامل و مطلق نیاز داری عزیزم. من نمیتونم ریسک کنم از پله ها بالا و پایین بری. ولی مامان شاینا، من نمیخوام جایی برم، من همینجا خوبم. اون اینجا راحته. خب دلش نمیخواد بره پایین. خب حالا چه اجباریه وقتی دوست داره اینجا باشه؟ وقتی چیزی رو میگم انجام میشه. به مهتاب میگم لباساتو جمع کنه. اما میدونی کسی رو راضی میکنن که قهر باشه، ولی عمه با من قهر نیست. واقعیتمو نشون داده. من میفهمونمش دختر. چی رو میفهمونی؟ که یه ذره به من احترام بذاره یا اینکه منو بی آبرو نکنه؟ من سوال ریاضی نیستم که بخوای بهش توضیحش بدی. در ضمن مگه میشه به زور به کسی احترام گذاشت؟ منظورم اینه که اونو برای ازدواجمون راضی میکنم. مگه تو حرفاشو نشنیدی؟ ها؟ کافیه. از اینجا برو. तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.